سلام. امروز میخوام بهتون یاد بدم دو نوع اصلاح روی الگو برای اندام هایی که یکم با اندام های معمولی تر یکم فرق میکنه. یکی برای سینه هایی که یه خورده بزرگتره، یکی برای کسایی که پشت خیلی برجسته ای دارن. ببینیم ایراد اندام، نمیشه گفت ایراد اندامی، چجوری میتونیم الگو رو براشون اصلاح کنیم تا یه الگوی قشنگتر براشون در بیاد. اگه این دست از ویدیوها رو دوست دارید میتونید سابسکرایب کنید و اگه از دیدن آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. بچه‌ها، بعضی از خانوما حجم سینه‌شون خیلی بزرگتر از حد معمول تقریبا. اگه قرار باشه فقط بگیم که خب سینه‌هاش بزرگه و یه سایز بزرگتر بیاد الگو بکشیم براش، که خب معنی نداره. خب شما تو هر سایزی میتونید الگوهاشون رو یعنی تو سایز خودشون میتونید الگو رو در بیاریم و هیچ اتفاقی نمیافته. اما این اشخاص تو سایز خودشون، لباساشون، همه چی بهشون اندازه است، اما حجم سینه یکم بزرگه و باعث میشه که دکمه‌های لباس همش از هم با فاصله بایسته و یک کشیدگی روی قسمت سینه‌شون داشته باشن. اگه شما بخواید برای این افراد از یک سایز بزرگتر استفاده کنید و براشون لباس بدوزین، میبینید که کارو داره بهشون بزرگ میشه، سرشانه داره بزرگ میشه، کلا کار داره بزرگ میشه، انگار لباس داره سرشون گریه میکنه. اما خب قسمت حجم سینه سر جای خودش وایساده، ولی کار درستی نیست. ما میخوایم توی سایز خودشون باشن، الگوی خودشون رو در بیاریم و فقط تو قسمت فضای سینه یکم بهش بیشتر فضا بدیم که راحت‌تر لباس رو بپوشن. خب من الگویی که مورد نظرمون هست رو در میارم. سعی کنید برای این اشخاص الگو با پنسهای خیلی بزرگ در نیارید. پنس سرشانه رو من الان با پنس کم، یعنی یک بیستم دور سینه در واقع در نظر گرفتم. اگه پنس سرشانه 1/10 دور سینه منهای 2 باشه، هر عددی باشه تقریبا اونو نصفش کردم و یه پنس کوچیک‌تر در واقع اینجا گذاشتم. از الگوی متریک میخوام استفاده کنم برای این آموزش. شما از هر الگویی که استفاده میکنید و از هر روشی که استفاده میکنید میتونید این روش رو به کار بگیرید و این اصلاح رو توی الگوتون در واقع داشته باشید. اولین کاری که میکنم، میام پنس سرشانه رو میبندم. حالا اگه الگوی شما پنس داره، پنساتون رو ببندید و این پنس رو من الان منتقل کردم به پنس کنفورماسیون یا پنس فرانسه که اینجا دارم. کار دومی که میکنم، میام خط سینه‌مو، این اگه مرکز سینم باشه، یه خط مستقیم به CF هم میکشم و خطی که در پنس زیر سینه دارم و به سمت بالا، به سمت سرشانه ادامه میدم. نگاه کنید، یه خط به سمت بالا رفتم، یه خطم که به سمت مرکز سینه اومدم که ادامهش همین پنس فرانسمه. من در واقع میخوام این خطوط رو باز کنم و یه حالت 4 راه واکنم و یه فضایی برای این قسمت ایجاد کنم. این کار رو اینجوری انجام میدم. اگه الگوتون پیراهن، مانتو، هر چی که هست، از کمر کار رو جدا کنید، این کار رو درست کنید و بعد پایین تنه رو بهش اضافه کنید. تو قسمت بالا بچه تا این گردالی، یعنی نمیخوام از سرشانه جدا بشه، این تا اینجا. توی این قسمت هم تا انتها. خوبه که من قبل از اینکه خطوطمو باز کنم بنویسم که اینجا کجای کار منه. این CF، این CF، این SSF یعنی پهلوی پیشم، SSF. حتی میتونم اینجا بنویسم سرشانه. خوبه که تمام مشخصات الگوتون رو همیشه یادداشت کنید. خب بچه ببینید، در واقع اینجا یه حالت 4 راه باز شده. قسمت پایین رو الگوشو برمیدارم، زیر این الگوم یه کاغذ میچسبونم، ولی من الان رو کاغذ رنگی که خودم دارم استفاده میکنم. بچه این خط CF همون به اندازه 1 تا 2 سانت میام پایین، در حالی که خط CF بالا و خط CF پایین من دقیقاً در یک راستاست.
وقتی کاغذ زیرش چسبونید یه خط بکشین که این خط دقیق بیاد پایین، این ورتر یا این ورتر نباشه. پس من این خط رو 1 تا 2 سانت میام پایین. این بسته به این داره که چقدر اون حجم سینه زیاده و چقدر شما میخواین به این کار فضا بدین. پس این اولین کار میاد اینجا. کار دومم چطور میشه؟ خوب از بالا یه قیچی تا اینجا بزنم که بتونم اینو حرکتش بدم. خب اینو تا اینجا داشته باشیم بچه. من یه چسب بزنم تا ادامه ماجرا. خب بچه ببینید 1 سانت من اینجا رو باز کردم. تقریبا 1 سانتم، منظورم از این خط بچه این خط چیز نیست، همین خط CF همه. 1 سانت، حدود 1 سانت هم همینجا داره باز میشه. نگاه کنید این فاصله تقریبا همون 1 سانت اومده تا اینجا. اینجا دقیقا میخوام مثل یک به علاوه در بیاد. قسمت پایینم هم کمی با فاصله و در قسمت بالا هم اگه خدا بخواد بتونم. بچه ببینید ببینید یه فضای 1 سانتی کامل من اینجا باز کردم. ببینید اینجا 1 سانت، 1 سانت، این قسمتم 1 سانت و توی این قسمتم کمی داره پنس کنفرماسیون من حتی بزرگتر میشه. همینطور پنس زیر سینه‌م هم داره یکم بزرگتر میشه. دیگه چاره‌ای برای این کار فعلا نداریم. الان یعنی بهتون میگم که چیکار کنید، در حال حاضر چاره‌ای نداریم. پس من در قسمت مرکز سینه یک مربع 1 در 1 فضا رو باز کردم. همین 1 سانت بچه‌ها خیلی تاثیر داره توی الگومون. توی سرشانمون ولی در واقع 0. ببینید چه شکلی شده. حالا کاغذی که زیر این چسبوندین الان پنستون تا اینجا شده. دوباره خط وسط رو به دست میارین و 2 تا 1 سانت دو طرفش میزنید و 1 سانت رو وصل میکنید به مرکز سینه. الان مرکز سینه برای شما دقیقاً توی این مربعیه که این وسط دقیقاً اینجا. از اینجا 2 تا پنس 1 سانتیتون رو میکشید و این فضایی که توی این قسمت و در این قسمت ها ایجاد شده باعث میشه که لباستون قشنگتر باشه. پس کنفرماسیونتون هم همینیه که الان باز شده، فقط مرکز سینه اینجاست. بچه ها بعضی از خانوما پشت پری دارن، یعنی این پشتشون توی این قسمت خیلی گوشتالوده. نمیدونم تا حالا دیدین یا نه، قشنگ اینجاهاشون برجسته است. یه جورایی مثلا ما میگیم کول دارن. حالا نمیدونم اصطلاح شما در واقع چیه. وقتی که لباس میپوشن بالا تنه پشتشون کوتاه میشه و این قسمت خیلی خوب وای نمیسه. اگه از الگوی متریک استفاده میکنید و پنس سرشانه رو دارین، از انتهای پنستون یه خط بکشید. اگرم نه این الگو رو استفاده نمیکنید، حالا هر الگویی که استفاده میکنید یه 7-8 سانت از سرشانه‌تون بیاین پایین تا 10 سانت بیاین پایین، یه خطی رو اینجا بکشید. خب یه موردش این شکلیه که اگه خودم بخواد نیفتم، اینو من باز میکنم. میام قسمت بالا رو میام کلن 1 سانت تو قسمت بالا. ببینید اگه تمام سر تا سر پشتش این گوشت رو داره و تمام برجستگی رو داره، میرم کلا بالا تنم و 1 سانتی
اضافه میکنم، هم تو حلق آستینم هم تو قسمت CF هم. ولی حالا بعضیا نه، فقط تو قسمت ستون و فقراتشونه که انگار یک برجستگی دارن، انگار ستون و فقرات به سمت بیرونه و رو اون قسمت خیلی گوشتالوده. اگه اون شکلی باشه بچه میتونید توی قسمت حلق آستینش اینو ببندین اول، یعنی تو قسمت CB تون یکم این کار رو باز کنید و یک فضای 1 سانتی توی همین قسمت CB تون بدین. یه روش دیگه هم هست که الان بهتون میگم. خب بچه یه روش دیگه هم اینه که این پنس رو از بالا قیچی کنید. حالا نمیخواستم همش رو قیچی کنم ولی همش قیچی شد. خب بچه ببینید این پنسمو من از بالا بازش کردم، میام CBمو با CB پایینمو دقیقاً در یک راستا قرار میدم. ببینید 1 سانت فاصله میدم بهش، بعد CB با CB در یک راستا قرار میدم و این قسمتی که پنس داشتم، پنسم یه کوچولو باز میشه. بچه ببینید با CB در یک راستا و این قسمت. بچه ببینید بذارید یه چسب بزنم که بهتون بگم دقیقا میخوام چی بهتون بگم. CB در راستای CB قرار میگیره، اینجا یه فضای باز میشه، پنسم رو باز میکنم و پنسم به جای 1 سانت میشه 1 سانت و نیم. کسایی که اتفاقا پشت برجسته‌ای دارن بهتره که این پنس حتما دوخته بشه چون کارو خیلی قشنگ میکنه. اما اگه الگوی شما پنسی نداره و فقط یه برش بهش زنید و یه نیم سانت یا 1 سانت اینجا باز شده و اصلا هم دوست ندارید که اون پنس رو بدوزین، بازم هیچ اشکالی نداره. میتونید هر اندازه‌ای که فضا اینجا باز شد از قسمت سرشانه اون رو کمش کنید و دوریزش کنید، بندازینش بیرون و این فضا دوباره سرشانه شما با سرشانه پیشتون یک اندازه میشه. یادتون باشه هر جایی رو که اصلاح میکنید و قراره که حالا مثلا تو سرشونه ها یه خورده سرشونه حالتش به هم میخوره، قاعدتا باید دوباره خط کشتون رو بذارین و در یک راستاش کنید چون نمیتونه سرشونه شما حالت شکست داشته باشه. خب اینم بود یک مدل از اصلاح الگوی کسانی که پشت پری دارن. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیدار دیگر، بدرود.